این ژله یکی از خاص‌ترین ژله‌های یلداییه. تا آخر ویدیو همراه من باش. ژله‌ها رو طبق دستور درست کنین و ژله قرمز رو تو قالب چرب شده بریزین و بذارین توی یخچال. بعد اینکه نیم بند شد بهش ژله سفید رو اضافه کنین. بعد از نیم بند شدن ژله سفید، ژله سبز رو توی قالب بریزین و به مدت 8 ساعت بذارینش توی یخچال. بعد از قالب خارجش کنین و برش بزنین. حالا توی قالب اصلیتون مقدار کمی ژله آلوورا بریزین و بعد از اینکه نیم بند شد ژله‌های هندونه‌ای رو توی قالب بچینین. روش توی 2 مرحله ژله آلوورا بریزین تا شناور نشن. بعد از نیم بند شدن هر لایه ژله‌ای که توی قالب، ژله بعدی رو اضافه کنین و بعد از اینکه قالبتون کاملا پر شد اون رو به مدت 8 ساعت توی یخچال بذارین. حالا به راحتی از قالب خارجش کنین و به دلخواه تزیین کنین و نوشه‌جان کنین. برای دیدن آموزش‌های بیشتر حتما ژله تک رو دنبال کنین و همراهمون باشین.